جناب قاضی، این حقیقتیه که هم قبل از ازدواج و هم بعد از ازدواج پیش اومده. این زن با مقتول کمال روابط نامشروع داشته. جناب قاضی داره دروغ میگه، زر میزنه. تمام اعضای خانواده موکل من بهش التماس کردن، ولی حوری برای شاهزادش همه چی پس زده. هیچ با غیرتی به هیچ وجه این شرایط رو تحمل نمیکنه. به همین دلیل مجرم موکل من نیست، مجرم این زنه. این حوری. دادگاه رو شروع می‌کنیم. جناب قاضی، من وکیل ریاض هستم و اجازه میخوام در این پرونده مسائلی رو براتون روشن کنم. بفرمایید. ممنونم قربان. من میخوام از موکلم خانم حوری سوالاتی رو بپرسم. خانم حوری به جایگاه بیان. خب خانم حوری، با آقای شاهمیر چه نسبتی دارین؟ ازدواج کرده بودیم. یعنی ایشون شوهر شماست؟ بله. اینو بفرمایین که این ازدواج به میل و رضایت شما انجام شد؟ نه خیر، ازدواج سنتی بود. پس یعنی این ازدواج به خواست خانواده دو طرف صورت گرفته. شما از این ازدواج راضی بودین؟ نه خیر. چون شب عروسیمون شاهمیر بهم گفت که من سرباره شدم و اون میخواسته با یکی دیگه ازدواج کنه. این حرف خود شاهمیر بهتون گفت؟ بله. به این نکته توجه کردین جناب قاضی؟ شما این مسئله رو جایی هم ذکر کردین؟ به کسی گفتین؟ نه خیر، من از شاهمیر حمایت میکردم. حمایت؟ چه نوع حمایتی؟ به جای اینکه همسرش باشم، براش یه دوست بودم، از لحاظ احساسی حمایتش میکردم. و بهش اجازه داده بودم که اگه میخواد رابطه‌ش رو ادامه بده میتونه این کارو بکنه. برای چی به این موضوع اعتراض نکردین؟ برای اینکه شاهمیر در این موضوع هیچ تقصیری نداشت. من برخلاف میلش همسرش شده بودم. هیچ قولی به من نداده بود. خب بفرمایین این قضیه چطور به گوش خانواده‌اش رسید؟ شاهمیر خودش گفت. چه نسبتی با جمال داشتین؟ هم کلاسیم بود. با هم درس میخوندیم. از اونجایی که خیلی باهوش بود به من خیلی کمک میکرد. بدون هیچ نوع رابطه احساسی یا رابطه دیگه ای؟
نه خیر. اگه اینطور بود ازدواج با شاهمیر رو قبول نمی کردم. از طرف خانوادم هیچ محدودیتی نداشتم. بعد از ازدواجم اونو میدیدین؟ بله 2 بار. یه بار روزی که این اتفاق افتاد و یه بارم قبلش. برای چی دیدینش؟ خب چون دوستم بود. برای درد دل. لطفاً بگید که وقتی شاهمیر تیر اندازی کرد شما خودتون شاهمیر رو دیدین؟ شاهمیر از پشت تیراندازی کرد. قبل از اینکه بیهوشم فقط یه لحظه دیدمش. بعد افتادم زمین. تفنگ دستش بود. جناب قاضی، سوال دیگه ای ندارم. ممنون. وکیل متهم، شما سوالی دارین؟ بله جناب قاضی. جناب قاضی، من وکیل نثار احمدم. اجازه میخوام از موکلم دفاع کنم. بفرمایید. ممنون جناب قاضی. خب سرکار خانم حوری، اینو بفرمایید که شما تا چه حد به مقتول جمال نزدیک بودید؟ نزدیک یعنی چی؟ معنیشو خودتون میدونید خانم. اعتراض دارم جناب قاضی. دوست گرامی من دارن موکلم رو در دادگاه تحت فشار میذارن. جناب قاضی، قضیه یه رابطه نزدیکه، به همین خاطر باید همچین سوالی پرسید. اعتراض شما وارد نیست. ممنون جناب قاضی. خب بگید شما تا چه حد به مقتول جمال نزدیک بودید؟ اگه اون قدری که شما فکر میکنید بهش نزدیک بودم، امروز همسرش بودم. ممکنه در سطح شما نبوده. اینم ممکنه که خانوادتون بهتون فشار می آوردن. اینم ممکنه که نمیتونسته مخارج شما رو بده برای فقر. اصلا اینطور نبود. شما بعد از ازدواجم میدیدینش؟ بله 2 بار دیدمش. یه روز قبل از قتل، یه روزم روز قتل. اینم در نظر بگیرید که 1 روز قبل از قتل اومده بوده خونتون که شما رو ببینه. بله اومد، ولی من نتونستم ببینمش برای اینکه پیش مادر بزرگ شاهمیر بودم. ایشون داشت با هم حرف میزد که مردا چطوره؟ اونا 10 تا زن بیرون از خونه دارن ولی آبرو عزتشون فقط همسرشونه. اینو بگید که وقتی می اومد خونتون ببینتتون چرا بیرون باش قرار میذاشتین؟ برای هواخوری. محل مورد علاقمون بود، اکثرا میرفتیم اونجا. جمال در مورد آیندهش، برنامه‌هاش، در مورد خیلی چیز حرف میزدیم با هم دیگه. ولی شما فقط با مردا دوست بودین؟ هیچ دوست دیگه ای نداشتین؟ به دلیل تربیتم بوده. من همیشه همه ی حرفا رو با یه مرد در میون گذاشتم. من تو بغل پدرم بزرگ شدم، واسه همین برام راحت تر حرفمو با یه مرد به اشتراک بذارم. اینو بگید که اون روز در مورد چی صحبت میکردین روزی که این اتفاق افتاد؟
منتظر بودیم شاهمیر برسه. جمال میخواست شاهمیر رو ببینه و بهش بگه که من چقدر دوستش دارم و چقدر از بی‌توجهیش اذیت میشم و نمیتونم تحمل کنم. همه این حرفا رو وقتی تو بغل هم بودیم به هم میزدیم. اعتراض دارم جناب قاضی. آقای وکیل باید متوجه باشن نباید از حدودشون خارج بشن. جناب قاضی، موکل من خودش دیده، اون چیزی رو دیده که یه شوهر شریف و با غیرت نمیتونه تحمل کنه. برای همینم ایشون از خودش بیخود شده و امروز تو دادگاه ایستاده. شاهمیر تو ما رو اینطوری دیدی؟ منو ببین، دارم بهت التماس میکنم. مهم نیست. ببین، مادرم میمیره. اونی که فقط یه پسر داشت تا الان زنده است. مادر شما که دیگه 2 پسر داره. ایشون خیلی چیزای دیگه هم دیده، چیزایی که هیچ انسان با غیرتی، هیچ شوهر با غیرتی نمیتونه تحمل کنه. جناب قاضی، این حقیقتیه که هم قبل از ازدواج و هم بعد از ازدواج پیش اومده. این زن با مقتول جمال روابط نامشروع داشته. جناب قاضی داره دروغ میگه، زر میزنه. به دخترم تهمت ناروا میزنه. حرمت دادگاه رو حفظ کنید. بشینید، نوبت شما هم میشه. بشینید. ممنون جناب قاضی. جناب قاضی، با وجود اینکه موکل من اجازه نمیداده، باز هم این زن به روابطش ادامه داده. به خاطر همینم خانواده شوهر رو ول کرده و خونه پدرش اومده. تمام اعضای خانواده موکل من بهش التماس کردن، ولی حوری برای شاهزادش همه چی پس زده. و جناب قاضی، هیچ با غیرتی به هیچ وجه این شرایط رو تحمل نمیکنه. به همین دلیل مجرم موکل من نیست، مجرم این زنه که تحریکش کرده، که غیرتش رو برانگیخته و نتیجهش هم داریم میبینیم. کسی که باید به سزاش برسه شاهمیر نیست، بلکه این زنه. این زن، حوری. صحبتی ندارم. خانم حوری، بفرمایید بشینید.
متهم شاهمیر، میخواید از خودتون دفاع کنید؟ متهم شاهمیر، شما میخواین از خودتون دفاع کنین؟ نه جناب قاضی، من برای دفاع از خودم نه، برای دفاع از حوری میخوام حرف بزنم. جناب قاضی، حوری از وقتی با من تو این مخمسه همراهی که با من ازدواج کرده بود. برادر و مادر بزرگم با طناب رسومات بستنش رو به پای من انداختن. ولی منم دست و پام بسته بود و میخواستم آزاد بشم. حوری هم دستش بسته بود، اما خیلی سعی کرد با دندونم شده طناب منو پاره کنه. اما اون طناب انقدر محکم بود که دهنش به خون افتاد. جناب قاضی، من فقط یه راه برای آزاد شدن داشتم، اونم این که حوری رو از سر راهم بردارم. سعیم کردم این کارو بکنم. جناب قاضی، امروز تو این دادگاه برای نجات من تمام تهمتایی که به حوری زده شد همشون فقط یه مشت دروغن. همین. رابطه ی حوری و جمال به قدری پاک و مقدسه که شاید تو تصورمونم نگنجه. جناب قاضی، غیرت من دروغه، ولی معصومیت حوری حقیقیه. شما هر طور میخواین مجازات هم کنین، ولی حوری باید با احترام از این دادگاه بیرون بره. جناب قاضی، این عقلشو از دست داده، دیوونه شده. وارد نیست. وارد نیست. دادگاه تا جلسه بعد حکم رو صادر میکنه. ختم دادگاه رو اعلام میکنم. چیکار کردی؟ برای چی این حرف رو زدی؟ داری ازم انتقام میگیری؟ داری عذابم میدی؟ بگو شاهمیر، چرا این کارو کردی؟ خودم آزاد کردم داداش، به مجازاتم رسیدم. به مجازاتت رسیدی؟ تو خودتو خیلی بد مجازات کردی شاهمیر. فقط هم خودتو نه، همه ما رو نابود کردی شاهمیر.
من تا پای چوبه دار بردمش، ولی طناب و خودش به گردن خودش انداخت. بعد از این صحبت ها دیگه نمیشه براش کاری کرد. آقا ما میدونیم که همچین اعترافی چه اثری داره. با دیدن چهره قاضی هم متوجه میشیم که میخواد چه رأی صادر کنه. آقا شفیع، خیلی خیلی بهتون تبریک میگم. شما پرونده رو بردین. تشکر جناب وکیل، خیلی خیلی ممنونم. با اجازه. تشکر. خوشحال نیستی؟ ای بابا، تو حسابی بردی. هم انتقامتو گرفتی، هم آبروت حفظ شد. انتقام گرفتم، ولی اون آبرومو حفظ کرد بابا. نه، اون بهت آبرو نداد. تو تلاش کردی و آبروتو به دست آوردی. تو وجدانشو بیدار کردی. وجدانش نبود، از ته دلش حرف زد. نمیدونم، ولی حس میکنم که اینم یه جور نقششه. حس میکنم میدونست که این پرونده رو میبازه، واسه همین اومد اسلحه‌شو داد به ما. حالا دیگه میبینیم میاد برای عذرخواهی و رضایت. بیا بریم. به نسترن خانم زنگ بزن. ولی رأی که هنوز صادر نشده. فکر کن صادرم شده باشه. اون که دیگه چیزی نداره. زنگ بزن. یکم آروم میشه. اول باید خودم آروم بشم مامان. تو چت شده؟ مامان برای چی همچین کاری کرد؟ جواب این سوالتو بابات قبل از اینکه این کارو بکنه داده بود، ولی هیچ اهمیتی به حرفش ندادی. برای چی شب قبلش رفته بود پیش جمال؟ برای چی اون حرفا رو زد؟ بعد همون مدلی که با من حرف زد اون چی بود؟ خب شاید ترفندشه. اون داره یه برنامه‌ای میچینه. شفیع درست میگه. راهی که برای صلح در پیش گرفته فقط برای اینه که دل تو رو نرم کنه. نه مامان، به هیچ وجه نمیبخشمش. من به نسترن خانم قول دادم. بله. یه حرف مهمی میخوام بهت بزنم. بگی. میشه بریم یه جا بشینیم حرف بزنیم؟ همینجا بگی.
یه خواهشی دارم، گوش کن. برادرمو نجات بده. چطوری نجاتش بدم؟ با مادرمو پسر صحبت کن. اگه اون ببخشه نجات پیدا میکنه. اون هیچ وقت نمیبخشش. هرگز. تو میتونی. برای چی من؟ من هر هزینه‌ای داشته باشه پرداخت میکنم. فقط برادرمو نجات بده. هزینه‌اش زندگی جماله. منو ببین. دارم بهت التماس میکنم. مهم نیست. ببین، مادرم میمیره. اونی که فقط یه پسر داشت تا الان زنده است. مادر شما که دیگه 2 پسر داره. ربیه آب بیار. قیصر زود باش بگو رأی چی شد؟ رأی هنوز صادر نشده مادر جان. پس چی؟ ببینم برای چی لال شدی؟ بذار نفسم بالا بیاد. تو داری نفس میکشی؟ بعد ما اینجا نفسمون بند اومده. 3 روزه که نشستم و دارم دعا میخونم. بعد تو نه محل میذاری نه یک کلام حرف میزنی. ببین قیصر، بهم خبر بد نده. من میمیرم. حالا مگه من خودم زنده‌ام؟ این که زنده است، مادر خجستت. این زنده میمونه. همه تلاشمو کردم. چه کارها که نکردم. وکیلای کله گنده گرفتم. شاهدا رو خریدم. ولی اون دهن منو بست. اون همه چی رو نابود کرد. برای چی داری اینطوری حرف میزنی؟ درست بگو چی شده؟ چی بگم مادر جان؟ هم خودش دیوونه شده هم منو دیوونه کرده. حرف میزنی یا من برم سرمو بکوبم تو دیوار؟ چادر سر هوری کرده و فرستادش بره. بعد خودش همه تقصیرها رو گردن گرفت. برای چی گریه میکنی؟ ها؟ دارم میگم تو برای چی گریه میکنی؟ تو که باید خوشحال باشی. برامون بشکم بزن. مطربا رو صدا کن، جشن بگیر. آره، به هدفت رسیدی. نه، تو برنده شدی. دختره چش سفید، تو بچه منو نابود کردی. مادر جان بس کن.
میخوام بکشمت. میخوام انقدر بزنمت که بمیری. اگه نکشمت اسممو عوض میکنم. خودم میکشمت. مادر جان بس کن. خودم میکشمت و میفرستمت پیش غلام رسول تا اون دنیا هم بیچارت بکنه. مادر جان از خونم گمشو بیرون. آخه چرا تو نمیمیری؟ مادر جان تو بچه‌مو نابود کردی. مادر جان بس کن این تقصیری نداره. من مقصرم. من شلیک کردم. من قراره کسی رو بکشید منو بکشید. میخواید کسی رو بندازید بیرون منو بندازید. این تقصیری نداره. شاه میرم تقصیری نداره. من مقصرم. اون فقط همه چی رو گردن گرفته. همین. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.